راست گویم یا دروغ؟ کدام نویسنده تاجیک در سالهای آخر در مقیاس جهان عنوان دکتر نامه گرفته است؟ هیچ کس بغیر از هاشم کدام. من نقض نمیبینم، دروغ گفتم. گپی راست گویم شما با نمیفورد. گپی راست هیچ کس با نمیفورد. دروغ نگفتنم این قهرمانی است. دروغ نگفتن هاشم کدام میگه قهرمانی است. ای برادر، من نگاه کن، آبی دیدم برام استاد، دلم با ملتم میسوزد. در ترمه بزرگوارش روس چرنشevsky فردوسی میخواند. تمام بزرگان جهان، گیوته، بزرگان جهان، نیچه و غیره ها از ادبیات ما سر تعظیم خم کرده آموختگیان. امروز ملت من در روسیه گاستربایت خانه یک کمپیر رو توالت میشوید. اگر خط زنید پیش خدا به هر دو جواب میتید. من نمیخواهم که تاجیک من این خیلی خور و زور شود.